One, two, three. Hello everyone, how are you doing, my beautiful friends? Hope all is going so perfectly with you. This is Forough with another English podcast from First English Club. سلام چطوری؟ امیدوارم که حالت خوب باشه. من فروغ هستم با یه پادکست دیگه از First English Club. اگر آماده ای بریم سراغ درس امروزمون که یکی از مورد علاقه هامه و میتونم بگم تقریبا یکی از پرکاربردترین گرمرهای زبان انگلیسیه. امروز شما قراره که یکی از کامل ترین جزوه های present perfect رو به دست بیارید که توی کانال تلگرام گذاشته شده. پیشنهادم اینه که این پادکست رو لینکش رو برای دوستانتون حتما بفرستین. همین الانم لایک کنید لطفاً و اگر که ما رو سابسکرایب ندارید لطفاً انجام بدین و تا پایان این پادکست با من همراه باشید. present perfect یا حال کامل. اول از همه بریم سراغ ساختارش. اصلا کاری به معنی و کاربردش ما فعلا نداریم. فقط ساختارش که برامون یه کوچولو اکتیو بشه. Subject plus have or has plus past participle. یعنی چی؟ یعنی اگر توی این ساختار بخوایم جمله رو بسازیم دیگه با do does و did کاری نداریم یا فعلای دیگه مثل can و could و افعال مدال و اینا. اینجا کارمون با 2 عدد فعل کمکی جدید به نام have و has هستش. یادت کاربردهای have و has و had چیا بودش؟ 3 تا کاربرد داشتن، 3 تا معنی داشتن: خوردن، نوشیدن و داشتن. یه مثال برات میزنم از هر کدوم که یه کوچولو برات یادآوری بشه با این پارتی که امروز میخوام بگم قاطی نکنی. من امروز یه جلسه دارم. I have a meeting today. امروز جلسه ندارم. I don't have a meeting today. امروز جلسه داری؟ Do you have a meeting today? من قبل کلاس صبحانه خوردم. I had breakfast before the class. قبل کلاس صبحانه نخوردم. I didn't have breakfast before the class. قبل کلاس صبحانه خوردی؟ Did you have breakfast before the class? اون خانومه، اون دختره یه پت داره. She has a pet. اون خانومه یا اون دختره حیوان خونگی نداره. She doesn't have a pet. آیا اون حیوان خونگی داره؟ دارم سوال میپرسم. Does she have a pet? دیدی؟ فقط فعل کمکی برای منفی کردن و سوالی کردن احتیاج داشتیم. Do, does و did. و توی حالت منفیش don't, doesn't و didn't. به خاطر اینکه فعل have و has و had توی این 3 تا جمله معنی خوردن، داشتن و نوشیدن میداد و فعل اصلی بود. حالا برگردیم به گرمر امروزمون، گرمر حال کامل. How to make the present perfect. کار have و has توی این ساختار کار افعال کمکی هستش. پس ما دیگه به فعل کمکی دیگه احتیاج نداریم و کارمون با همین have و has هست به علاوه قسمت سوم هر فعل که تو باید حفظش بکنی. هر فعل توی انگلیسی 3 تا فرم داره که تو باید یادشون بگیری. فرم 1 بهش میگیم بیس فرم. مثلا go, have, study, see, work, do, be یا اما ایزو are و فعلای دیگه. فرم 2 یا the second form is the past form. حالت گذشته این فعلا هستش. went, had, studied, saw, worked, did, was, were و فعلای دیگه. حالت سوم یا the third form is the past participle که خیلی وقتا حالت شورت فرمش رو میگیم PP. حالت سوم فعلا میشه gone, had, studied, seen, worked, done, been و فعلای دیگه. اینا رو نگاه کن. eat به معنای خوردن. میخوام یه جمله present perfect باهاش بسازم. چجوری؟ اصلا کاری به معنی و کاربرد ندارم. پس ساختارم میشه I have eaten. با فعل see به معنای نگاه کردن میخوام جمله بسازم. She has seen. با فعل take به معنای گرفتن میخوام جمله بسازم. They have taken. با فعل play به معنای زدن یا بازی کردن میخوام جمله بسازم. I have played. با فعل buy به معنای خریدن. She has bought.
با فعل rain به معنای بارون باریدن it has rained. با فعل work به معنای کار کردن he has worked. با فعل have به معنای داشتن یا خوردن یا نوشیدن I have had. با فعل read به معنای مطالعه کردن he has read. با فعل am و is و are به معنای بودن we have been یا we have been to. با فعل do به معنای انجام دادن they have done. با فعل snow به معنای برف باریدن it has snowed. با فعل write به معنای نوشتن I have written. با فعل study به معنای درس خوندن she has studied. با فعل watch به معنای تماشا کردن we have watched. با فعل lose به معنای از دست دادن he has lost. با فعل text به معنای تکست دادن یا پیام متنی ارسال کردن they have texted. با فعل make به معنای درست کردن I have made. با فعل bring به معنای آوردن he has brought. و با فعل give به معنای دادن you have given. بچه‌ها یه نکته بگم هیچ ربطی به present perfect نداره. الان یه سری فعلا رو من خیلی زیاد میبینم که بچه‌ها اشتباه استفاده میکنن. توی اینستاگرام میبینم، توی اپلیکیشن های دیگه مثل threads میبینم، توی یوتیوب میبینم، توی تلگرام که خیلی برای من فیدبک میفرستن میبینم و توی کلاس گاهن. فعلای مثل give، مثل take، مثل bring، این مدل فعلا رو بچه‌ها بیشتر معنیاشو قاطی میکنن، یعنی که چجوری استفاده کنیم یا چه معنی میدن. اینا یه سری فعلایی هستن که شبیه همن توی انگلیسی. من سعی میکنم لابلای همین پادکسته که دارم درست میکنم یه پادکست جدا راجع به این فعلا براتون درست بکنم که توش کامل تفاوت این فعلا رو توضیح بدم، اینکه گذشتهشون چی هستش، کجا استفاده میشه، تفاوت چی هست و اینا. پس اینا من حتما دارم براتون که نگران نباشین اگر این فعلا رو اشتباه و اینا میکنین، من این نکات رو هم بررسی میکنم. بریم سراغ جمله سازی مثبت، منفی، سوالی و همین present perfect که با هم یاد گرفتیم. positive یا affirmative sentences، جملات مثبت. I have been to Paris. معنیشو نمیدونم، کاربردشم نمیدونم، الان فقط دارم ساختارش رو اکتیو میکنم. She has watched horror films. They have eaten their lunch. It has rained. We have sent the letters. He has met his friends. همینا رو میخوام منفی بکنم. Negative structure. I have not been to Paris or I haven't been to Paris. She has not watched horror films or she hasn't watched horror films. They have not eaten their lunch or they haven't eaten their lunch. It has not rained. It hasn't rained. We have not sent the letters or we haven't sent the letters. He has not met his friends or he hasn't met his friends. بریم همینا رو interrogative بکنیم، یعنی سوال بپرسیم. آیا Have you been to Paris? Has she watched horror films? Have they eaten lunch? Has it rained? Have you sent the letters? Has he met his friends? دیدی چی کار کردم؟ جای فعل کمکی و سابجکت رو با هم عوض کردم. و اصلا بیا WH question بپرسیم. What و which و نمیدونم why و از اینجور چیزا. For example, which countries have you been to? What films has she watched? What have they eaten? How many times has it rained? What have they sent? Who has he met? دیدی؟ اومدم بازم چیکار کردم؟ WH word گذاشتم، بازم ساختار سوالی فالو شد، یعنی همون ساختار interrogative داشتش. اول فعل کمکی، بعد subject.
اینم میدونی که 90% ساختارا همونطور که اشاره هم کردم بهش حالت شورت فرم یا کانترکشن هم دارن دیگه. یه بار دیگه جدا اینا رو تلفظ میکنم که باهاش اوکی شی. I have، I've. I have not، I haven't. You have، you've. You have not، you haven't. She has، she's. She has not، she hasn't. He has، his. He has not، he hasn't. It has، its. It has not، it hasn't. We have، we've. We have not، we haven't. They have، they've. They have not، they haven't. گوش کن مثالا رو. I have been to Shiraz. تو شورت فرمش رو به هم بگو. مرسی. I've been to Shiraz. بچه میدونم بعضیتون فریک زدین الان اینایی که داریم میگیم معنیش چیه. اصلا فعلا کاری با معنیش نداریم. میخوام ساختارش اوکی بشی بعد بریم سراغ معنیش. نگران نباش. هر 5 تا کاربرد پرزنت پرفکت امروز با هم یاد میگیریم. اصلا نگران نباش. این پادکست فکر میکنم یه 60 ساعتی بشه چون من خواستم همه نکات رو توی یه پادکست بهت بگم. الکی دنبال پادکست دیگه نگردی و لازم نباشه یه ویدیوی دیگه نگاه بکنی یا یک جزوه دیگه ای رو بخری یا یک کتابی رو بخونی راجع به پرزنت پرفکت. هر چی راجع به پرزنت پرفکت است همینجا گفتم. پس نگران نباش. همه نکاتش رو منشن میکنم. بریم جمله بعدی. She has never been to Istanbul. میخوام شورتش کنم. چجوری بگم؟ مرسی. She's never been to Istanbul. It has rained several times. شورتش کن. It's never rained یا it's rained several times. We have already met. شورتش کن. مرسی. We've already met. You have never answered my question. Short. You have never answered my question یا you've never answered my question. They have worked here. Short form. They've worked here. مرسی. و آخریش he has never traveled alone. He's never traveled alone. مرسی. دمت گرم. توی این درس همونطور که گفتم میخوایم 5 تا کاربرد و معنی present perfect رو با هم یاد بگیریم و تمرین کنیم. Let's go. The first usage of the present perfect, past or life experiences, without mentioning when they exactly happened. In these kinds of sentences, what matters is the experience, not the time. برای صحبت کردن راجع به تجربیاتیه که ما در طول زندگیمون داشتیم. در حال حاضرم میخوایم راجع به اون تجربیات صحبت بکنیم و نمیخوایم زمان اتفاقش رو منشن بکنیم چون اصلا اهمیتی نداره یا صرفا میدونیم که اون اتفاق افتاده ولی نمیدونیم چه زمانی. توی این کاربرد مهمترین نکته اینه که لطفاً قید زمان گذشته استفاده نکن. قید زمان گذشته نه. قید زمان گذشته نه. قید زمان گذشته نه. نبینم یه این کاربرد با قید زمان گذشته بگی یا تو رو خدا. یه چند تا مثال میزنم کامل متوجه شی. Question. سوالاتی که من با این ساختار دارم سوالاتیه که شاید به ذهنت اومده باشه. مثلا تا حالا تو عمرت فلان کارو کردی؟ ساختار چجوری خواهد بود؟ همون ساختاری که بالا یاد گرفتیم منتها یه تا حالا باید بهش اضافه بکنیم. I could use the word ever which means تا حالا. For example, have you ever been to رشت؟ تا حالا رشت بودی یا تا حالا رشت رفتی؟ دیدی چقدر آسونه؟ Have you ever هر چیزی قسمت سوم فعل. پس توی پرسیدن سوال با این ساختار از کلمه ever معمولا استفاده میکنیم چون که معنی تا به حال و تا حالا و اینا رو میده و یکم جمله رو نیتیو لایک تر میکنه. نیاوردیش هم اشکال بزرگی نداره. بریم چند تا سوال. Have you ever read Harry Potter books؟ تا کتاب هری پاتر رو خوندی؟ Have you ever seen the Eiffel Tower؟ تا حالا برج ایفل رو دیدی؟ Has it ever snowed in your city؟ تا حالا تو شهرتون برف اومده؟
Have they ever worked in a big company? اونا تا حالا تجربه کار کردن توی شرکت بزرگ رو داشتن؟ Have you ever been to Paris? تا حالا پاریس رفتی؟ Has she ever watched a horror film? اون تا حالا تو عمرش فیلم ترسناک دیده؟ Have you ever shopped online? تا حالا خرید آنلاین کردی؟ Has she ever had a pet? اون تا حالا حیوان خونگی داشته؟ Have they ever met in person? اونا تا حالا از نزدیک همدیگر رو دیدن؟ دیدی سوالش چقدر راحته؟ همون ساختاری که بالا تمرین کردیم با فعل کمکی هوا هست که توی سوالی و منفی هم همونا استفاده میشه. منتها اینجا یه ever گذاشتیم که بگیم تا حالا تو کل زندگیت. How we can answer these questions. دو مدل میتونیم جواب بدیم مثل تمام سوالات yes no questionی که داریم، تمام سوالات آیایی که داریم. یا میگیم آره یا میگیم نه. So if you want to come up with a positive answer, اگه بخوای پوزیتیو جواب بدی، میگه چی کار میکنی؟ ببخشید نگفتم پوزیتیو، فرانسه‌ش رو گفتم، عذرخواهی میکنم. اگه بخوای پوزیتیو جواب بدی چی کار باید بکنی؟ میای از جواب مثبت استفاده میکنی دیگه، یعنی کار خاصی نباید بکنی. میای از yes I have done that استفاده میکنی. حالا به جای done هر فعل دیگه‌ای که بود قسمت سومش رو میذاری، یعنی همون ساختار بالایی که یاد گرفتیم، حالت مثبتش، و میدونی که فعل کمکی باید باشه. هوا هست به علاوه قسمت سوم فعل. اگر منفی باشه جوابت میتونی چی بگین؟ No, I have never done that. نه تا حالا تو عمرم اون کاره رو نکردم. حالا به جای done هم میتونی حالت سوم هر فعلی که هست رو بذاری. پس برای جواب دادن به این سوالا میتونی توی جوابای مثبت کلمه already رو بیاری. معنیش چیه؟ آره بابا این کاره رو کردم. توی جوابای منفی هم میتونی از never، یعنی نه بابا تا حالا یه بارم نشده این کار رو نکردم. مدل دیگه هم میتونی جواب بدی، ولی خب اینا ساده ترین و پرکاربردترینشه. سوال میپرسم، 2 تا جواب میدم متوجه شی. برگردیم به سوال رشتمون. Have you ever been to رشت؟ تا حالا رشت رفتی؟ میخوام جواب مثبت بدم. Yes, I have been to رشت. تمام. آره رشت رفتم. حالا بخوای یه ذره خوشگل‌تر، نیتیوتر جواب بدی میگی چی؟ Yes, I have already been to رشت. already همونطور که گفتم هیچ معنای دقیق و لیترال فارسی نداره، ولی معنیش میتونیم بگیم آره بابا این کاره رو کردم. یعنی به جای اینکه اون قید زمان گذشته یه چیزی مثل yesterday, last year, 2 years ago, when I was a child، به جای اینکه اینا رو استفاده کنی میام already رو میذارم که نشون بده آره بابا این کاره رو تو گذشته کردم ولی زمان حق ندارم بذارم. پس میتونی بگی و جایگاه already هم میتونه اول جمله باشه قبل همه چی، میتونه آخر جمله باشه بعد همه چی، یا اگر خواستی وسط جمله بذاری باید بین فعل کمکی و فعل اصلیمون باشه، یعنی بین هوا هست و قسمت سوم فعل. نگاه کن یه بار دیگه. Yes, I have been to رشت. Yes, I have already been to رشت. بریم یه سوال دیگه. Have you ever read Harry Potter books? تا کتابای هری پاتر رو خوندی؟ بازم جواب مثبت میخوام بدم، ولی تو بگو ببینم چی یادت مونده. آفرین. حالا الان با already بگو یه بار. مرسی. Yes, I have read Harry Potter books. اونایی که گفتن already چجوری گفتن؟ Yes, I have already read Harry Potter books. بریم بعدی برج ایفل. Has she ever seen the Eiffel Tower یا the Eiffel Tower؟ میخوام بگم نه تا حالا تو عمرش برج ایفل رو ندیده. پس چجوری بود؟ میومدم از never دوباره بین هوا هست و فعل اصلی استفاده میکردم. No, she has never seen the Eiffel Tower. یه دونه دیگه. Has it ever snowed in your city? Has it ever snowed in your city? تا حالا تو شهرتون برف اومده اصلا؟ بازم میخوام بگم نه تا حالا توی شهر ما برف نیومده. پس میتونم چی بگم؟ No,
It has never snowed in my city. It has never snowed in my city. یه دونه میپرسم تو جواب بده. Have they ever worked in a big company? تا حالا اونا اصلا توی شرکت گنده کار کردن؟ هر جوابی دوست داری بده. آفرین. گفتید مثبت. Yes, they have already worked in a big company. مرسی. یه دونه دیگه میپرسم. Have you ever been to Paris? تا حالا پاریس رفتی؟ آفرین. گفتید نه. پس میتونم بگم No, I have never been to Paris. Very good. یه چند تا دیگه مثال میزنم. Has she ever watched a horror film? تا حالا تو عمرش فیلم ترسناک دیده؟ Yes, she has already watched many horror films. بعدی. Have you ever shopped online? تا حالا خرید آنلاین کردی؟ No, I have never shopped online. Next one. Has she ever had a pet? تا حالا حیوان خونگی داشته؟ No, she has never had a pet. نه. و آخری. Have they ever met in person? تا حالا از نزدیک همدیگر رو دیدن؟ Yes, they have already met in person. آره، این اتفاق براشون افتاده. البته یه کار دیگه هم اینجا میتونی بکنی که جوابات بازم نیتیو لایک تر بشن. اونم اینه که تعداد دفعات اون اتفاق یا تجربه رو منشن بکنی. چجوری؟ با استفاده از numerical numbers، یعنی عددهایی مثل once یه بار، twice دو بار، three times سه بار، four times چهار بار، five times پنج بار، several times چندین بار، many times دفعات زیادی استفاده بکنی. من بهت گفتم تو تا جایی مجاز هستی چیزای مختلف و اطلاعات مختلف رو بدی که قید زمان گذشته نیاری. به جز اون هر اطلاعاتی بدی اوکی و هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. بیا دوباره جواب بدیم. I have already been to Shiraz many times. یا I have been to Shiraz many times. من تا حالا چندین بار رفتم شیراز. یا I have already tried Chinese food only once. یا I have tried Chinese food only once. من تا حالا تو عمرم یه بار فقط غذای چینی خوردم. یا I have already seen horror films several times. یا I have seen horror films several times. من تا حالا چندین بار فیلم‌های ترسناک دیدم. He has already met his family twice. Or he has met his family twice. تا حالا تو عمرش دو بار فقط خانواده‌اش رو دیده. They have already eaten this food about 4-5 times. یا They have eaten this food about 4-5 times. اونا حدوداً 4-5 بار این غذا رو امتحان کردن. It has already rained 3 times. یا It has rained 3 times. 3 بار بارون اومده. دیدی؟ تمام. کاربرد اول تموم شد. دیدی چقدر آسونه؟ فقط یه نکته. من بعضی وقتا میبینم که بچه‌ها زور فراوان بسیار زیاد میزنن برای اینکه به زور این ساختار رو اکتیو کنن. خیلی زیاد میبینم. ممکنه تو هم دوچارش بشی. خوب گوش که نه خوب گوش کن که تو دیگه این اشتباهو نکنی. مثلا بچه چی کار میکنن؟ الکی یه چیزی که هیچ شکل و شمایلی به تجربه نداره رو میان شبیه تجربه بیان میکنن که حالا صرفا این ساختار رو اکتیو کنن. مثلا اینجوری میپرسن سوال Have you ever eaten breakfast? تا حالا صبحانه خوردی؟ آقا آخه چرا؟ صبحانه خوردن مگه تجربه است؟ نمیشه دیگه. یه سری کار و اتفاق که با آدم متفاوته و ما به چشم یک لایف تایم اکسپیرینس بهش نگاه میکنیم. مثلا چه میدونم برای فرانسوی پاریس رفتن تجربه نیست ولی برای من ایرانی یه تجربه است. پس میتونم بپرسم Have you ever visited Paris؟ اونم میتونه بگه که یا من میتونم بگم که No, I have never been to Paris یا Yes, I have already visited Paris. یا مثلا از یه چینی تو نمیتونی بپرسی تا حالا غذای چینی خوردی ولی از یه ایرانی میتونی. مثلا میتونی بپرسی Have you ever tried یا eaten Chinese food؟
ما میتونیم بگیم که No, I have never eaten Chinese food یا Yes, I have already tried Chinese food several times. یا مثلا دیلی روتین آدم ها، کاری که مرتبا میکنن و نمیتونی به عنوان تجربه بپرسی. مثلا Have you ever watched the film؟ اصلا یعنی چی؟ قطعا همه آدم ها این کار حداقل چند بار تو زندگیشون انجام دادن دیگه. پس وقتی خواستی سوال بپرسی لطفاً دقت بکن که اون چیزی که داری حالت تجربه بهش میدی منطقی و عقلانی باشه. و نکته بعدی همین که چی رو نمیتونستیم استفاده کنیم توی present perfect با کاربردهای present perfect؟ آفرین، قید زمان گذشته no، اونم نمیتونیم بیاریم دیگه. حالا نهایتا خواستی زمان اون تجربه رو بگی، خب با همون سیمپل پست برو دیگه، از قدیما بلد بودیم دیگه. به مثلا چند تا سوال میپرسم. Have you ever been to the zoo؟ تا حالا تو عمرت باغ وحش رفتی؟ خب این حالت تجربه داره. بعد تو میخوای بگی که آره تا حالا 2 بار رفتم باغ وحش، پس میشه Yes, I have already been to the zoo twice. حالا میخوای به من اطلاعات بیشتر بدی، میگه بار وقتی بچه بودم رفتم، یه بارم 2 سال پیش با دوستام رفتم. آقا دیگه داری تایم میگی به من، پس با گذشته برو. یعنی چجوری بگی I went to the zoo when I was a child for the first time and then 2 years ago with my friends. دیدی تو جمله اول زمان منشن نکردم، فقط گفتم که آره این تجربه رو داشتم، و تو جمله های بعدی دیگه زمان آوردم، پس رفتم سراغ زمان گذشته و گرمر گذشته به همین سادگی. بازم مثال میگم بهت. تا حالا غذای ژاپنی خوردی؟ Have you ever tried Japanese food؟ جواب میخوام بدم آره خوردم. تمام. چی میگم؟ Yes, I have tried Japanese food. یه بار 7-8 ماه پیش رفتیم یه رستوران ژاپنی، اونجا سوشی سفارش دادم و دوستم نداشتمش. چون 7-8 ماه پیش رو آوردم دیگه باید برم سراغ گذشته، پس میگم 6-7 months ago we went to a Japanese restaurant and I ordered sushi and I didn't like it. بازم جمله اول با present perfect اومدم چون که زمان منشن نکردم، فقط تجربه برام مهم بود. توی جملات بعدی چون اومدم گفتم 6-7 ماه پیش، دیگه رفتم سراغ زمان گذشته. حالا چیکار میخوایم بکنیم؟ من ازت چند تا سوال میپرسم، تمرکز کن بعد جواب بده. Ready? Let's go. Have you ever eaten something strange? strange میشه عجیب غریب. جمله رو کامل معنی نمی کنم که عادت نکنی به فارسی. یه بار دیگه میپرسم. Have you ever eaten something strange؟ مرسی. بهروز گفت Yes, I have already tried lobster once. 2 years ago, we went to Turkey and I ate lobster. It was strange but delicious. مرسی. بچه ها هر قسمتش رو سوال داشتیم بپرسین. من اینا رو دیگه فارسی ترجمه نمی کنم که خیلی عادت نکنید. لابستر فقط میشه خرچنگ. بریم شماره 2. Have you ever fallen in love؟ شاید فعل جدیدی باشه برات. fall in love میشه عاشق شدن. گذشتش میشه fell in love. حالت سومش یا past participle میشه fallen in love. یه بار دیگه سوالا میپرسم. Have you ever fallen in love؟ مرسی. مهتاب گفت No, I have never fallen in love. متشکرم. Number 3. Have you ever cheated in an exam؟ cheat یک فعله به معنای تقلب کردن. گذشتش cheated، حالت سومش cheated. یه بار دیگه سوالو میپرسم. Have you ever cheated in an exam؟ مرسی. پروانه گفت Yes, I have cheated in many exams. I always do that. گفت چی؟ این کارو کردم، همیشه انجامش میدم. چون یه کار روتین بوده براش چیکار کرد؟ اومده از سیمپل پرزنت استفاده کرد، گرمری که قبلا با هم یاد گرفتیم. هر قسمتیشو رو فکر میکنی سوال داری لطفاً برام بنویس، کامل بهت توضیح میدم، اصلا استرس نگیر. بریم شماره بعدی. Number 4. Have you ever been abroad؟ been abroad در حقیقت اومدم از فعل be abroad استفاده کردم که میشه خارج از کشور رفتن. و خب سوالم هم که این بود Have you ever been
abroad. دقت کن به نوع سوالش بین be و abroad هیچ حرف اضافه‌ای مثل این و ات و تو و اینا نیومده. خیلی وقتا 90% جواب تو سواله. به سوال که دقت کنی راحت میتونی جواب بدی. لطفاً این رو یاد بگیر که با دقت گوش بکنی. بریم جواب. مرسی. سپر گفت Yes, I have already been to several countries like France, Turkey, Thailand and Azerbaijan. جوابش معلوم بود دیگه. گفت been to several countries. ولی زمان نگفت. Number 5. Have you ever traveled alone? کاملا معلومه. دوباره نمیپرسم. بریم جواب. Thank you. میثم گفت No, I have never traveled alone. I always travel with my family or friends. کاملا معلومه. قسمت دومش هم چون یک روتین بوده اومد از حال ساده استفاده کرد. Number 6. Have you ever gone skiing? Go skiing. معنیشو میدونی. بریم جواب. Thank you. وحید گفت Yes, I have already gone skiing many times. I love skiing and I do it with my friends every winter when it snows. ادامش باز اومد دیلی روتین گفتش، یعنی یک روتینه هر زمستون. Number 7. Have you ever visited a museum? museum که میشه موزه. پس چی شد جمله‌ام؟ Have you ever visited a museum? Perfect. مینا گفت Yes, I have already visited 2 museums. Last year, I went to Tehran and I visited Sadabad and Golestan museums. عالی. دیگه زمانشو گفت دیگه. گفت last year رو دیگه زد گذشته. Number 8. Have you ever tried bungee jumping? bungee jumping رو تو فارسی هم بهش میگیم دیگه، پرش با از اون کشا از ارتفاع. Perfect. پرستو گفت No, I have never tried bungee jumping. Number 9. Have you ever had a pet? خیلی ساده. جواب Thank you. نرگس گفت Yes, I have a pet now. میبینی نرگس چجوری جواب داد؟ اصلا تجربه‌ای جواب نداد چون همین الان پتو داره و اومد ساده به من جواب داد. دمت گرم. مرسی. و سوال آخر Have you ever done drugs? done drugs. فعل do drugs هستش به معنای مواد مخدر مصرف کردن و سوال اینجوری هستش. پس اگر بخوایم جواب بدیم چی میگیم؟ مرسی. مجتبی گفت No, I have never done drugs. آسون بود یا سخت؟ 2 سوال میپرسم. برای اینکه مطمئن بشی کاربرد 1 رو یاد گرفتی توی کامنت ها جواب بده، من چک کنم. حتما ازت خواهش میکنم که جواب بده چون باید که یاد بگیری. خیلی وقتا من میدونم که ذهنت خیلی قشنگ داره انگلیسی صحبت میکنه ولی وقتی میخوای بگی یا بنویسیش به مشکل برمیخوری. به خاطر اینه که این مدلی یاد میگیری. فقط شنیداری و توی ذهن صحبت کردن کافی نیست. حتما جوابا رو بنویس من چک کنم. Number 1. Have you ever been to Dubai? کاملا معلومه معنیش. و Number 2. Have you ever watched a horror movie? horror میشه ترسناک. پس معنیش بازم معلوم شد. بزن رو پاز این دوتا رو جواباشو بنویس تا بریم سراغ کاربرد دوم. خب نوشتی؟ بریم سراغ کاربرد دوم. The second use of the present perfect. Unfinished time. Present perfect is used to talk about actions for which we still have got some time to do. برای صحبت کردن present perfect توی کاربرد دوم میایم راجع به کارهایی صحبت میکنیم که توی بازه های زمانی تمام نشده اتفاق افتادن یا نیفتادن. منظورمون از بازه های زمانی تمام نشده یعنی چی؟ یعنی بازه های زمانی که تمام نشده. آفرین فروغ، چقدر خوب توضیح دادی. منظورمون یعنی چی؟
قیدهایی مثل today، امروز. خب امروز هنوز تمام نشده دیگه، تمام بشه بهش میگیم yesterday. This week، این هفته هنوز تموم نشده، تموم بشه دیگه میگیم بهش last week. This month، این ماه تموم نشده، تموم بشه میگیم last month. This season، این فصل تموم نشده، بشه میشه last season. This term، توی دانشگاه و اینا میتونیم ازش استفاده بکنیم. این ترم تموم نشده، اگه میشد میگفتیم last term. یا this year، امسال تموم نشده هنوز و اگه تموم میشد میگفتیم last year. یا these days، این روزا هنوز تموم نشدن، اگه تمام میشد میگفتیم those days. می باشد. پس ما هنوز در حال سپری کردن اونا هستیم و به پایان نرسیدن. یعنی ما برای انجام اون کارا، حالا هر چیزی باشه، پرداخت قبض باشه، رزرو کردن بلیط باشه، تمیز کردن خونه باشه، درس خوندن برای امتحانی باشه، ناهار درست کردن باشه، هر چیزی که باشه براشون تایم داریم هنوز. ممکنه که توی همون زمانی که مقرر بوده انجامش بدیم یا نه. الان که من دارم این پادکست رو برات میگیرم ساعت 11:30 صبح و خب این ساعت نشون میده که مثلا ما هنوز برای صبحانه خوردن وقت داریم. پس من اگه بخوام ازت بپرسم که صبحانه تو خوردی، میام از کاربرد دوم حال کامل استفاده میکنم. یعنی چی میگم؟ یعنی میگم Have you had breakfast؟ آقا سوال، everمون چی شد؟ ever واسه کاربرد اول بود، قاطی نکنین رو. ever اصلا یعنی آیا تا حالا. ما که اینجا نمیپرسیم آیا تا حالا صبحانه خوردی تو عمرت، ما اینجا پرسیم صبحونه خوردی؟ تموم. پس have you had breakfast؟ اصلا به جای had میتونم بگم eaten، اونم اوکی. میگم have you eaten breakfast؟ یا بیا نیتیو تر شو، have you eaten رو یاد گرفتی، بیا یه چیزی به فعلمون اضافه بکن به جملهمون که نیتیو لایک تر بشه. میتونی آخر جملاتت بگی yet یعنی هنوز و توی سوالی و منفی استفاده میشه. یعنی بگو چی؟ Have you eaten breakfast yet؟ یا منفی بپرس سوالو، Haven't you eaten breakfast yet؟ هنوز صبحانه نخوردی؟ یا اصلا یه تو دیلیت کن، بپرس today، امروز صبحانه خوردی؟ Have you eaten breakfast today؟ یا Have you had breakfast today؟ یا اصلا هم یه تو بذار هم today، Have you had breakfast yet today؟ اونم اوکیه. پس بازم اینجا استفاده از یه تو نمیدونم اینا اصلا چیز ثابتی نیست و میتونی دیلیتشون بکنی. توی این مدل سوالا همونطوری که گفتم میتونی توی سوال کلمه یت رو اضافه بکنی، معنای خاصی نداره ولی اینجوری نشون میدم که هنوز برای انجام اون کار وقت هست. میتونی هم نذاریش، اوکیه. برای جواب دادنم باز چون سوال yes no question هستش، جوابم میتونه منفی باشه میتونه مثبت. بخوام منفی جواب بدم همونطور که گفتم میتونی یه تو استفاده کنی و خب never هم دیگه اینجا نمیتونی بذاری چون never میشه تا حالا تو عمرم صبحانه نخوردم که خب معنی نمیده و تو میخوای بگی امروز هنوز صبحانه نخوردم. پس برای هنوز نه کلمش رو استفاده میکنیم که همون yet هستش و جمله رو منفی میگم دیگه. I haven't eaten breakfast yet. سوال، میتونم یه تو دیلیت کنم؟ آره، نگو. I haven't eaten breakfast. سوال، میتونم today بذارم؟ آره، اونم اوکیه. I haven't eaten breakfast today. صبحانه نخوردم امروز ولی هنوز براش وقت هست. اگه جوابم مثبت باشه بگم آره بابا صبحانه خوردم، زمانشو نگم چی کار میکنم؟ خب این دقیقاً ریخت و قیافه شبیه چیه؟ همون کاربرد اول پرزنت پرفکت. آره بابا اون کاره رو کردم، زمانش هم نمیگم. چی استفاده میکردم؟ بچه زرنگا کیا یادشونه؟ آفرین، از already استفاده میکردم. I have already eaten breakfast. آره بابا صبحانه خوردم. حالا ببین من یه وقتایی جوابم مثبته، میخوام زمان رو هم بگم مثلا من 8 صبح صبحانه خوردم. اینجا چی کار کنم؟ من که نمیتونستم قید زمان گذشته رو با پرزنت پرفکت بیارم. یه کوچولو فکر کن بهم بگو چی کار کنم. آفرین، میام گذشته استفاده میکنم، میگم yes I ate breakfast at 8 a.m.
یا yes I had breakfast at 8 a.m. چون زمان منشن کردم رفتم سراغ گذشته. دیدی چه آسونه؟ اینجا دیگه توی سوالا از ever استفاده نمی کنیم چون اون میشد تا حالا تو عمرت فلان کار کردی و برای تجربیاتمون بود. اینجا ما زمانمون محدودتره. توی جواب هم از never استفاده نمی کنیم چون معنی اون میشه تا حالا حتی یک بارم فلان کار تو زندگی نکردم. ولی خب تو اونجا میخوای بگی هنوز اون کار رو نکردی. یه ما اگزمپل های بیشتر کار بکنیم. امروز 15 اکتبر و تو تا پایان ماه وقت داری که قبضا رو پرداخت بکنی. پس هنوز براش وقت هست. میخوام اینو بپرسم، قبضا رو پرداخت کردی؟ چی بپرسم؟ Have you paid for the bills? یا Have you paid for the bills yet? یا Haven't you paid for the bills yet? یا Have you paid for the bills this month? این هم جواباش خواهد بود. آره بابا پرداخت کردم، زمان نمیگم. Yes, I have already paid for the bills. نه هنوز پرداخت نکردم ولی خب وقت هست. No, I haven't paid for the bills. میتونم yet هم بگم. No, I haven't paid for the bills yet. آره اول ماه پرداخت کردم. زمان دارم میگم، زمان گذشته. پس میرم سراغ گذشته. Yes, I paid for the bills at the beginning of the month. من میدونم که هر هفته تو خرید خونه رو میری. روز خاصی هم نداره. امروز سه‌شنبه است. پس تو تا آخر هفته وقت داری. میخوام بپرسم این هفته خرید خونه رو انجام دادی؟ پس میتونم بپرسم Have you done the grocery shopping this week? این هفته خرید خونه رو انجام دادی؟ یا Have you done the grocery shopping yet? یا Haven't you done the grocery shopping yet? یا اصلا this week بپرسم Have you done the grocery shopping yet this week? جواب هم اینجوری خواهد بود نه هنوز خرید نرفتم وقتم دارم. No, I haven't done the shopping yet. آره بابا خرید رو انجام دادم. Yes, I have already done the shopping. آره بابا دیروز انجام دادم. زمان دارم میگم گذشته. Yes, I did the grocery shopping yesterday. میخوام ازت سوال بپرسم امسال اصلا جای سفر رفتی؟ چون که الان توی ماه اکتبر هستیم هنوز تا پایان سال وقت داریم. پس میگم Have you traveled this year? و جواب ها اینطوری خواهد بود آره بابا امسال 3 بار من رفتم سفر. Yes, I have traveled 3 times this year. نه امسال هنوز سفر نرفتم. من نمیدونم شاید وقت بشه برم. No, I haven't traveled yet. یا آره امسال جولای رفتم سفر. دارم زمان گذشته میگم. پس Yes, I traveled in July. پس چی شد؟ Yet فقط توی جملات سوالی و منفی استفاده میشه. توی جملات مثبت نیاریش یهو. جملات مثبت با already می اومد. Yes, I have already had my dinner. جواب مثبت رو میتونستی زمان رو منشن بکنی. Yes, I had my dinner at 7 p.m. یه جواب منفی. No, I haven't had dinner yet. اگه اوکی شدی با کاربرد دوم بریم یه چند تا سوال بپرسم تا جواب بدی. Ready? Let's go. Have you watched any films this week? معنیش کاملا معلومه. دیگه معنی نمی کنم. جواب بده. Thank you. سمیرا گفت No, I haven't watched any films yet. هنوز این کار رو نکردم. Number 2. Have you talked to your parents yet? کاملا معنیش مشخصه. Thank you. محمد گفت Yes, I have already talked to them. بریم بعدی. Have you done anything interesting this month? Thank you. علی گفت Yes, I have done 2 interesting things this month. جوابش تا اینجا کاملا مشخص بود. علی در ادامه افسود
I went to the desert with my friends 2 weeks ago. It was amazing. And yesterday we went to an escape room. It was really interesting. کامل مشخص بود ولی معنی میکنم. اولش اومد گفت این ماه 2 کار باحال کردم. یکی این که 2 هفته پیش رفتیم کویر، خیلی باحال بود. و اون یکی دیروز با دوستم رفتم اتاق فرار، اینم خیلی باحال بود. و چون جفتش توی این ماه بود و این ماه هنوز تموم نشده، اولش اومد گفتش که I have done 2 interesting things this month. بعد چون اومد زمان منشن کرد و گفت 2 هفته پیش و دیروز، این دوتا رو با گذشته رفت. بریم بعدی. Have you had breakfast yet? الان ببین ساعت 11:30 هستش. صبحانه خوردی؟ مرسی. رضا گفت No, I haven't had my breakfast yet. I just had a coffee at 9 a.m. حالا مشخص بود. مرسی. Number 5. Have you saved any money this year? Thank you. ترنم گفت Yes, I have saved a little money this year. Perfect. Number 6. Have you met your friends this month? Perfect. نیکی گفت No, I haven't met them yet. Very good. Number 7. Have you checked the news today? Very good. Perfect. مهدی گفت Yes, I have already checked the news. Number 8. Have you gone shopping this month? Perfect. میمنت گفت No, I haven't gone shopping this month because I don't have money. Very good. عالی بود. 2 سوالم برات میپرسم با کاربرد دوم که توی کامنت جواب بدی، من بهت فیدبک بدم. دیگه دوباره اصرار نمی‌کنم که جواب بدی، خودت میدونی باید چی کار کنی. سوال اول. Have you studied English this week? معنیش کاملا مشخصه. سوال دوم. Have you traveled this year? اینم کاملا مشخصه. پاس کن، همین الان برو جوابشو بنویس تا بریم سراغ کاربرد سوم. کاربرد سوم. The third use of the present perfect. Describing experiences. In this usage, we have the experience of something and we want to show our strong feelings about it with using superlative adjectives. توی کاربرد سوم ما میایم تجربیاتی که قطعاً داشتیم رو توصیف میکنیم. تجربیاتی که توی گذشته داشتیم و چجوری توصیف میکنیم؟ با استفاده از یک صفت عالی. به هیچ عنوان نمیتونیم زمان گذشته رو دوباره منشن بکنیم اینجا. اگر بخوایم منشن بکنیم از زمان گذشته استفاده میکنیم. دوم این که برای گفتن صفت‌ها باید از حالت سوپرلاتیوشون استفاده کنیم که توی فارسی بهشون میگیم صفت‌های عالی. اینجا بیا با هم یه تعدادی از صفت‌های عالی رو ببینیم چجوریه. For example, beautiful, زیبا. The most beautiful, زیباترین. Delicious, خوشمزه. The most delicious, خوشمزه ترین. Cold, سرد. The coldest, سردترین. Good, خوب. The best, بهترین. Bad, bad. The worst, بدترین. Friendly, دوست داشتنی و مهربون. The friendliest, مهربون و دوست داشتنی ترین. Interesting, جالب. The most interesting, جالب ترین. Fun, باحال. The most fun, باحال ترین. Polluted, آلوده. The most polluted, آلوده ترین. Cheap, ارزون. The cheapest, ارزون ترین. Hot, گرم. The hottest, گرم ترین. Big, بزرگ. The biggest, بزرگترین. Difficult, سخت. The most difficult, سخت ترین. این صفت‌ها رو من توی یه پادکست کامل برات توضیح میدم که فکر میکنم 1-2 تا پادکست آینده باشه.
فعلا یاد بگیر که ما اگر خواستیم صفتهای عالی بسازیم چی کار باید بکنیم؟ صفتهای عالی 2 مدل ساخته میشن. یا اینکه من به آخر اون صفت سادهه که دارم est اضافه میکنم، مثل hot، hottest. خیلی راحت هم میتونم تلفظش کنم. و یه سری وقتا من اگه est اضافه کنم به آخر اون صفت ساده خیلی چپندرقه چی میشه، اصلا نمیتونم تلفظش بکنم، پرونانسیشن هم سخت میشه. توی این حالت به جای اینکه آخرش est اضافه کنم قبلش most اضافه میکنم. الان مثلا چند تا صفت میگم ببین چجوریه. modern، modernest یا the most modern، کدوم راحت تره؟ خب قطعا the most modern راحت تره، میام اون مدلی میگم، میشه مدرن ترین. مثلا یه دیگه بگم expensive، گرون. expensivest یا the most expensive، کدوم راحت تره؟ خب the most expensive راحت تره، گرون ترین. یه دیگه میگم small، کوچیک. the smallest، the most small، کدوم راحت تره؟ همون اولیه دیدیم راحت تره، هیچ دیفیکالتی براش نداشتیم. the smallest، کوچیک ترین. پس اینجوری میتونی متوجه شی. من بهت پیشنهاد میکنم که اگر خواستی این بخش رو یاد بگیری بیا توی کانال، من یه لیست از این مدل صفت رو برات گذاشتم. فعلا اینجوری یاد بگیر، قانون خاصی هم نداره ها، صرفا برای اینکه چشمت آشنا باشه. یا اصلا اگه فکر کردی اینا رو یاد نمیگیری 2 تا صفت the best، بهترین، و the worst، بدترین رو یاد بگیر، همون کارتو جمع میکنه. و چون توی این کاربرد به بررسی تجربیات داریم میپردازیم، بهتره که بازم همون کلمه ever بود توی اولیه، از اون استفاده کنیم. اگرم تجربه نداشتیم که خب از never استفاده میکنیم. جوابای ما هم توی این بخش 2 تا بخش داره، دقت کن. What is the most delicious food that you have ever eaten؟ دیدی چی شد؟ پارت اول که اصلا ربطی به present perfect نداره. What is the most delicious food؟ پارت دومه که present perfect داره. That you have ever eaten، که تا حالا خوردی. کل سوال با همین ساختار جمع میشه. What is the most delicious food that you have ever tried؟ What is the most delicious food that you have ever had؟ و چیزایی دیگه. این مدلی هم میتونی جواب بدی. یعنی ببین میتونیم در نظر بگیریم که این کاربرد همون کاربرد یکه و ما اینجا داریم صرفا توصیفش میکنیم با یک صفت و حسمون رو نسبت به اون تجربه میگیم. میگم پیتزا خوشمزه ترین غذایی که تا حالا تو عمرم خوردم. Pizza is the most delicious food that I have ever eaten. یا میتونی اونوریش هم بگی The most delicious food that I have ever eaten is pizza. جفتش درسته، به همین سادگی. این سومیش خیلی کاربردیه. الان مثال میزنم متوجه میشی. What is the most interesting place that you have ever been to؟ باحال‌ترین و هیجان انگیزترین جایی که تا حالا رفتی کجا بوده؟ مثلا ماسوله is the most interesting place that I have ever been to. ماسوله توی گیلان باحال‌ترین جایی که تا حالا من رفتم. Number 2. What is the best movie that you have ever seen؟ باحال‌ترین یا بهترین فیلمی که تا حالا دیدی چی بوده؟ Nowhere is the best movie that I have ever watched. Nowhere یا هیچ جا بهترین فیلمیه که من تا حالا دیدم. Who is the best person that you have ever met؟ بهترین آدمی که تا حالا دیدی کی بوده؟ My brother is the best person that I have ever met. برادرم بهترین آدمی که تا حالا تو عمرم دیدم. What is the most dangerous place that you have ever been to؟ خطرناکترین جایی که تا حالا تو عمرت رفتی کجا بوده؟ جواب I have never been to a dangerous place. مثل اولی جواب دادم. تو عمرم من تا حالا جای خطرناک نرفتم. بعدی What is the dirtiest place you've ever visited؟ کثیف‌ترین جایی که تا حالا دیدی کجا بوده؟ Mumbai city is the dirtiest place I have ever been to. بمبئی توی هند کثیف‌ترین شهریه که تا حالا من رفتم.
What is the most expensive item that you have ever bought? گرونترین چیزی که تا حالا خریدی چی بوده؟ My car is the most expensive thing that I have ever bought. ماشینم گرونترین چیزی که تا حالا خریدم. What is the worst book that you have ever read? بدترین کتابی که خوندی چی بوده؟ 5 a.m. Club is the worst book that I have ever read. Next one. What is the biggest decision that you have ever made? بزرگترین تصمیمی که تا حالا گرفتی چی بوده؟ Immigration is the biggest decision that I have ever made. مهاجرت بزرگترین تصمیمی که تا حالا گرفتم. What is the most delectable drink that you have ever tried? لذیذترین نوشیدنی که تا حالا امتحان کردی چی بوده؟ Cranberry juice is the most delectable drink that I have ever tried. آب زغال‌لخته مثلا خوشمزه ترین نوشیدنی که من تا حالا امتحان کردم. اینجوری ازشون استفاده میکنیم. ولی ببین تو یادت باشه اگر یه سوالی ازت پرسیدن که راجع به علاقت به یه کتابی، غذایی، رنگی، فیلمی، مکانی، هر چیزی بود میتونی از این ساختار استفاده کنی. حالا چه سوال پرزنت پرفکت ازت پرسید چه نپرسید. ازت سوال میپرسم خوب تمرکز کن جواب بده. 1. What is the biggest decision that you have ever made? معنیشو بالا گفتم. مرسی. سعید گفت Getting married is the biggest decision that I have ever made. ازدواج کردن. Number 2. Who is the nicest person that you have ever met? Thank you. فاطمه گفت My mother is the nicest person that I have ever met. Number 3. What is your favorite color? اصلا present perfect پرسیده نشده ولی تو میتونی مدلی جواب بدی. Thank you. سارا گفت Green is the most beautiful color that I have ever seen. Number 4. What's your favorite leisure activity? leisure activity میشه کاری که توی اوقات فراغتت انجام میدی. Very good. فرزانه گفت Shopping is the most interesting leisure activity that I have ever done. Perfect. 5. What is the most boring film or the most boring series that you have ever seen? Very good. سعید گفت The Dark is the most boring series that I have ever watched. موافقم. Number 6. Who is the most creative person that you have ever met? Creative میشه خلاق. Perfect. شیما گفت My friend اصغر is the most creative person that I have ever seen. Next one. What is your favorite food? Excellent. وانیا گفت فسنجون is the most delicious food that I have ever eaten. Agree. Number 8. What sport do you like? بازم سوال ربطی به present perfect نداره. چجوری بپرسم؟ Very good. پیام گفت Tennis is the best sport that I have ever played. Number 9. What is the most useful application that you have ever had? Thank you. سیاوش گفت YouTube is the most useful platform that I have ever used. دمتون گرم. 2 سوال برای تو توی کامنت جوابشو برای من بنویس. Number 1. What's your favorite YouTube channel? میتونی بگی فلان چنل بهترین کانالیه که تا حالا تو عمرم دیدم. Number 2. What's the most beautiful place that you've ever been to? حتما جوابشو برام بنویس. پاز کنیم پادکستو تا بریم کاربرد 4. خب بریم کاربرد 4. The fourth use of the present perfect. Strong feelings. We use the present perfect A when we're talking about our feelings about something.
از present perfect توی کاربرد 4 زمانی استفاده میکنیم که داریم راجع به احساساتمون راجع به یه چیزی صحبت میکنیم. B. Our feelings must be very strong. این فیلینگایی که داریم، این احساساتی که داریم راجع به صحبت میکنیم باید خیلی قوی باشن. یعنی یه احساس دوست داشتن ساده نه. اگر تنفر قوی، اگر دوست داشتن قوی، اگر یک ترسیه باید خیلی لول بالایی داشته باشه. C. We must and can use only 2 time expressions. Always and never. باید و فقط میتونیم 2 قید زمان رو توی این کاربرد 4 استفاده بکنیم. یعنی باید یا از قید زمان always به معنی همیشه و یا از قید زمان never به معنی هیچ وقت استفاده بکنیم. اگر اینا رو نذاری اشتباه میشه. And D. The correct place for always and never. جای درست always و never کجاست؟ Between have or has and the past participle. بین have و has و قسمت سوم فعلا. دقیقا همون جایی که already و never و اینا قرار میگیره. And E. We make sure we use this structure only with verbs or feelings. باید هم مطمئن بشیم که ما این ساختار رو یعنی کاربرد 4 رو فقط با فعلایی که حس ها رو دارن توصیف میکنن استفاده بکنیم. خب پس کاربرد 4 چی شد؟ زمانی ازش استفاده میشه که ما داریم راجع به احساسات خیلی قویمون راجع به یه چیزی صحبت میکنیم. حالا اون یه چیزی چیه؟ یه فیلم، یه حیوان، یه موقعیت، یه کار، غذا، عادت یا هر چیز دیگه ای. و میخوایم بگیم که احساسمون یعنی همیشه از وقتی که یادمون میاد اینجوری بوده یا اصلا هیچ وقت توی زندگیمون حتی یک بار همون حس رو نداشتیم. قبل از این پارت بریم یه چند تا احساسات آدم ها رو با هم یاد بگیریم که ممکنه چند تاشو بلد نباشی. Fear به معنای ترس هستش. نونشه و اگر بخوام فعلش رو استفاده بکنم میتونم از فعل to fear استفاده کنم یا to be afraid of. یا بعدی love هستش. عشق و علاقه که یک نونه. بخوام فعلش رو استفاده بکنم میتونم از فعل to love یا to be interested in یا to be in love with یا to be into و چیزای دیگه که اومده تو ذهنت استفاده کنیم. حس بعدی میتونه حس hatred باشه، تنفر که یک نونه. فعلایی که میتونم براش استفاده بکنم فعل hate میتونه باشه to hate، فعل to despise متنفر بودن، to be disgusted with تنفر داشتن، to detest بازم متنفر بودن، to dislike دوست نداشتن و فعلای دیگه. حس بعدی میتونه حس wish باشه به معنای آرزو. فعلی هم که براش داریم میتونه فعل to wish باشه. یا حس بعدی حس desire باشه که میشه خواسته. فعلی هم که میتونیم براش به کار ببریم فعل want میتونه باشه، فعل desire میتونه باشه و یک عالمه احساسات دیگه. فعلا همینا رو یاد بگیریم و اکتیوش بکنیم. اینم بگم که توی این کاربرد سوالا تقریبا هیچ گونه ربطی به present perfect نداره. سوالا راجع به احساسات هستن. تو اگر احساساتت خیلی قوی و همیشگی باشه راجع به یه چیزی میتونی در جواب به اون سوالا از این کاربرد استفاده بکنی. یعنی انتظار این که اون آدم از شما سوال present perfect بپرسه نداشته باش. سوالاتی میپرسه که راجع به حست به یه چیزیه. مثلا نگاه کن What is your favorite color؟ آسون ترین سوالی که میتونن ازت بپرسن. چون میخوای حس قوی تو نسبت به یک رنگ بگی میتونی بگی I have always loved white. من همیشه از وقتی یادم میاد عاشق رنگ سفید بودم. همین. پس یادت باشه که اگر always یا never رو توی این کاربرد نیاری کلن جملت اشتباه میشه. و اینکه از فعلایی هم که ربطی به احساسات ندارن مثل چه میدونم study، work، play، take، have، see، do اینا رو هم خب نمیتونی استفاده بکنی دیگه. فقط فعلایی که مربوط به توصیف احساسات باشه. Look at these answers. What is your favorite food؟ غذای مورد علاقت چیه؟ Look at the answer. I have always been into spicy food like Indian foods. من همیشه عاشق غذای تند بودم مثل غذای هندی. Next. What's your favorite free time activity? Answer. I have always loved watching films and series in my free time.
همیشه عاشق دیدن فیلم و سریال توی اوقات فراغتم بودم و وقتی یادمه. Next, what sport do you like? Answer, oh, I have never liked sports, unfortunately. من اصلا هیچ وقت تو زندگیم ورزش دوش نداشتم که نه دوست نداشتم اصلا متاسفانه. یا what's your biggest dream? بزرگترین رویا چیه؟ یا خواستن. مثلا I have always wanted to be a financial manager. همیشه دلم می‌خواست که یک مدیر مالی چیزی بشم. یا what's your greatest fear? بزرگترین ترست چیه؟ I've always been afraid of the dark. همیشه وقتی یادم میاد از تاریکی میترسیدم. دیدی چه آسونه؟ عین قبلی‌ها احتیاجی به اندیشیدن خاصی نداره واقعا. یه فعل مربوط به حس رو برمی‌داری میذاری، قبلش هم یا always یا never میذاری. تمام. بریم به سوالاتم با تمرکز جواب بده. دیگه معنی هم نمی کنم. 1. What's your least favorite color? Thank you. Shima said, I have never liked brown. مرسی. سوال منفی بود، جواب شیما هم منفی بود. 2. Who's your hero? Hero به معنای قهرمان هستش. Thank you. Parisa said, I have always admired my mother because she's very strong. Admired میشه تحسین کردن و یک فعل حسیه. 3. Which country do you like the most? Thank you. Bahram said, I have always liked Switzerland. جوابش کاملا واضحه. Number 4. What's your favorite movie genre? ژانر فیلم مورد علاقت. Perfect. Very good. Sepide said, I have always been into comedies. مرسی. 2 سوالم میپرسم. برو توی کامنت جواب بده. 1. What's your favorite animal? 2. What's your greatest fear in life? یادتونم باشه وقتی سوال راجع به fear هستش یا اصلا حسای دیگه، اگر خواستی یک صفتی رو استفاده بکنی مثل afraid, interested, into, fascinated, obsessed, afraid و این مدل حسا، حتما مطمئن بشو که قبلش از been که یک فعل هستش داری استفاده میکنی. پاز کن این ویدیو رو، برو جواباتو بنویس که بریم کاربرد آخر. خسته که نشدی؟ و اما کاربرد 5. The 5th use of the present perfect. Past action with the present result. This is used when something happened and finished in the past, but we can still see the result. An effect, of course, in the present time. این کاربرد present perfect کاربرد آخرمون هم هستش برای وقتیه که همونجور که گفتم یه اتفاقی توی گذشته، مثلا 100 سال پیش، 4 ماه پیش، 1 ساعت پیش، محدودیت نداریم، افتاده و تمام شده، ولی اون اثرش و اون نتیجهش هنوز هستش، تازه است اثر و نتیجهش، ما هنوز میتونیم ببینیم. تفاوتش با گذشته ساده اینه. گذشته ساده زمانیه که من یه اتفاقی افتاده اثرش هم دیگه وجود نداره، ولی این یه اتفاقی افتاده هنوز اثرش هست. مثال برات میزنم. Don't lean on the walls. I have just painted them. تکیه نده به دیوار، من تازه رنگشون کردم. خب چرا حال کامل؟ چون اثرش که خیسی دیواره هنوز هست، پس تو اگه تکیه بدی لباسات کثیف میشه دیگه. دیدی؟ این مدلی استفاده میشه. یه چند تا مثال دیگه. I have eaten breakfast so I'm not hungry now. من تازه صبحانه خوردم، گشنمم نیست. مثلا میتونی بگی I have just eaten breakfast so I'm not hungry. یا she has finished her homework so she can play now. تکالیفش رو انجام داده، اثرش هم اینه که خب میتونه الان بازی اینا بکنه دیگه، اوکیه. یا they have moved to a new house so they are busy unpacking. اونا به تازگی رفتن یه خونه جدید و الان دارن چیز میکنن دیگه، وسیله ها رو وا میکنن، جعبه هاشو. اثرش اینه که هنوز درگیر اساس کشی هستن. یا he has broken his leg so he can't walk. پاش شکسته و خب اثرش یا نتیجهش اینه که نمیتونه الان راه بره.
یا We have cleaned the house so it looks nice now. خونه رو تمیز کردیم، اثرش اینه که هنوز خونه تمیزه، کسی نیومده هنوز بمب بزنه تو خونه. یا I have lost my keys so I can't open the door. من کلیدامو گم کردم، نتیجهش اینه که خب الان نمیتونم در رو وا کنم دیگه. یا We have registered for the class so we are ready to start. ما برای این کلاس ثبت نام کردیم، نتیجهش اینه که الان ما میتونیم شروع بکنیم کلاس رو. دیگه کاربردیه، تو مکالمه روزمره خیلی زیاد میشه ازش استفاده کرد. یه 2-3 تا سوال میپرسم جواب بده. پرسن A میاد میگه که come eat with us. بیا با ما غذا بخور. تو مثلا میگی چی؟ دم شما گرم، من غذا خوردم، سیرم. نتیجهش اینه که سیرم. پس چی میگی؟ مرسی. I'm full thanks. I have already had lunch. یا هم پیش پای شما من نهارمو خوردم. I have just had my lunch. مرسی. یا اصلا هیچ کدومشو نگو. I have had my lunch. Thank you. بریم conversation دوم. Will you come to the cinema with me to see this new film on the play? میای بریم سینما این فیلمه که اکرانه رو ببینیم. تو مثلا میگی که من این فیلم رو دیدم، اثرش هم اینه که خب یادم نرفته بیام دوباره ببینم دیگه. پس چی میگی؟ Very good. I have seen this film so no sorry thanks. اینو خیلی همونطور که متوجه شدی نمیتونم براش سوال طرح بکنم، بیشتر همونطور که گفتم آدما توی مکالمات روزمره ازش استفاده میکنن که آقا من این کار رو کردم، اثرش هنوز هست. تمام. خب حالا اگر موافق هستی من یه سری موقعیت و اینا برات به وجود میارم، یعنی ازت سوال میپرسم، ازت میخوام که با یکی از این 5 تا کاربردی که از present perfect دیدی جواب بدی به سوالم. Ready? Let's go. 1. Have you ever traveled abroad? Travel abroad. خارج از کشور سفر کردن. So, what's the answer? Thank you. Mohammed Reza said, yes, I have traveled abroad. I have been to France and Belgium. Thank you. Number 2. Have you ever tried sushi? Very good. Tayyebe said, yes, I have tried sushi before. زمان نگفته پس کاملا اوکیه، میتونه از before استفاده بکنه. Number 3. Have you finished your homework today? Very good. Ali said, no, I haven't finished my homework yet. Thank you, Ali. Number 4. What is the best meal you have ever eaten? Meal is like food. What's the best food that you have ever eaten? Perfect. Yegane said, pasta at that restaurant was the best meal I have ever eaten. Or Alfredo pasta is the best food that I have ever eaten. Thank you. 5. What is the most beautiful place you have ever seen? Thank you. Sahar said, Santorini Island is the most beautiful place that I have ever seen. جزیره سانتورینی توی یونان. Santorini Island is the most beautiful place that I have ever seen. Thank you. Number 6. Have you visited your grandparents this month? Very good. Melika said, yeah, I have visited them this month. چون ملیکا نیومد تایم رو به من بگه، فقط اومد با present perfect جواب داد. Very good. Number 7. Have you bought any new clothes this week? Very good. Kasra said, no, I haven't bought any new clothes this week. Very good. 8. Have you ever met a celebrity?
Perfect. Mohana said, yeah, I have met a famous actor. Thank you. زمانش رو نگفت پس present perfect استفاده کرد. Number 9. Have you ever gone skiing? Go ski فعلا بوده. حالا گفتم gone skiing حالت سومش. What is the answer? Perfect. خاطره said, yeah, I have gone skiing in the mountains. Perfect. Number 10. What is the most challenging task you have ever done? کلمه تاسک به معنای یک کاره، یک وظیفه است. Thank you. پروانه said, climbing the mountain was the most challenging task I've ever done. Perfect. Number 11. Have you ever played a musical instrument? Thank you. Very good. Bardia said, yeah, I have played the guitar. نگفت که پس present perfect استفاده کرد. 12. Have you seen any good movies this month? Very good. Said said, no, I haven't seen any good movies yet. چون هنوز ندیده و این ماه هنوز تموم نشده پس اومد از چی استفاده کرد؟ از yet استفاده کرد. Number 13. Have you read any interesting books this year? Very good. Davud said, yeah, I have read a few interesting books. زمان رو نگفت پس از present perfect استفاده کرد. Number 14. What is the most exciting place you have ever visited? Perfect. Bahar said, the Grand Canyon is the most exciting place I have ever visited. دره Grand Canyon توی آمریکا. Number 15. What is your favorite food? Perfect. Amir said, I have always loved pizza. Merci. 16. What is your favorite movie? Thank you. That was perfect. Amir Hossein said, I have always enjoyed Inception. Very good. Me too. Number 17. Have you eaten your breakfast yet? چون که الان ساعت 11 هستش من ازت دارم اینو میپرسم. Have you eaten your breakfast yet? اگر الان وقت ناهاره من ازت میپرسم Have you eaten lunch yet? اگرم غروبه و شبه و وقت شامه ازت میپرسم Have you eaten dinner yet? هر کدوم رو با توجه به زمانی که داریم پادکست رو گوش میدی جواب بده. Very good. Surush said, yeah, I have already had lunch. Thank you. Number 18. Have you ever been on a plane? Very good. Perfect. Rehana said, yeah, I have been on a plane several times. چندین دفعه ولی زمان رو نگفت. 19. Have you learned anything new recently? Perfect. Mohsen said, yeah, I have learned a new language. Very good. 20. What's your favorite hobby? Hobby, سرگرمی, free time activity. Thank you. Mutahara said, I have always loved painting. Very good. 21. Have you completed your project yet? اگه داشتی روی پروژه کار می‌کردی من دارم اینو ازت می‌پرسم Have you completed your project yet? Very good. Yas said, no, I have not finished the project yet. 22. What's your favorite sport? Perfect. Mahna said, I have never liked basketball, but I love all the sports. مهناز گفت
من منفی جواب داد. گفت من هیچ وقت بسکتبال رو دوست نداشتم ولی همه ورزش‌ها رو اوکی ام باهاش. چون حسش نسبت به بسکتبال خیلی قوی بود گفت I have never liked basketball. ولی بقیه ورزش‌ها رو باهاش اوکیه و اونقدر ولی حسش قوی نیست و گفت but I like other sports. یا but other sports are fine. Number 23. Have you finished reading that book? کتاب رو که داشتی میخوندی فینیشش کردی؟ Perfect. Someone said, yeah, I have finished it and it was great. 24. What's your favorite season? Perfect. Mehrdad said, I have always loved autumn. Thank you. 25. Have you solved the problem yet? مشکل رو که داشتی حل شد؟ Very good. Hadi said, yeah, I have solved it successfully. کامل درست تمامش کردم. Number 26. Have you done any exercise today? امروز اصلا ورزش کردی؟ Fatima said, no, I haven't done any exercise today. 27. Have you seen your friends lately? Very good. Tabassum said, yeah, I have seen them this week. چون this week هنوز تمام نشده اومد کاربرد دوم رو استفاده کرد. 28. Have you ever tried skydiving? Thank you. Reza said, no, I have never tried skydiving. 29. Have you participated in any events this year? Very good. Perfect. Setay said, yeah, I have participated in a few events. And number 30, have you ever gone to a concert? Thank you very much. Perfect. Mahtab said, yeah, I have been to several concerts. و تمام. لطفاً هر کی این پادکست رو تا اینجا گوش کرد حتما از 1 تا 5 یه نمره به درجه سختی این گرمر بدین. 1 یعنی خیلی آسون و 5 یعنی خیلی سخت که ببینم چقدر باهاش اوکی هستین. نظر تک تکتون و تک تکشون برام مهمه و واقعا بهم کمک میکنه که با توجه به درجه سختی این بخش براتون مباحث پادکست بعدی رو آماده بکنم. پس لطفاً حتما منتظر عددهایی که می نویسین هستم. مرسی هم که تو این پادکست طولانی همراهم بودی و مرسی به خاطر کامنت و حمایتت. کاش که من انقدر سوتی ندم. تا هفته آینده take care and peace.